المصطفى لا سيما بقية الله في الأرض روحي وأرواح العالمين لتراث مقدم الابتداء. أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى. تقدیر و تشکر میکنم از همه تک افرادی که در این حمایت زحمت کشیدن، بالاخص آیت الله راقی عبدالله رئیس مجمع ترتیب مذاهب اسلامی که این اولین بار که یک استادی داریم ما که ایشون می‌فرمایند که 5 نفر از علما اگر یک جا جمع بشن این نوره، این برکته و اولین بار هم روحانی هم سعادت اینقدر جمعیت این مظهر وحدت، این مظهر انا اعطیناک الکوثر، این مظهر مودت بالقربى است، این مظهر محبت با زهرا سلام الله علیها. رسول خدا صلی الله علیه و سلم فرمودند انا و علی ابوا هذه الامه، من و علی پدر روحانی امت هستیم. دو تا چیز داریم، یه دفعه انسان رشته که نسب پیدا میکنه اون نسب روحانی، یه دفعه نسب جسمانی. الحمدلله سادات هم نسب روحانی دارن هم نسب جسمانی دارن که این نسب جسمانی برای ما افتخاره، ولی این نسب جسمانی باید ما قدر بدانیم و این نسب پیامبری که اولاد پیامبر شدیم که در کشور پاکستان سادات موسوی، نقوی، زیدی و سادات علوی داریم. سادات پیش ما خیلی احترام دارن در پاکستان، حتی مثلا خیلی مناطق اینجوریه اگر سادات تخت بشینه، صندلی بشینه، کسی جرأت پیدا نمیکنه که بغلش بشینه، باید پایین بشینه. این ما عظمتی پیدا کردیم، این محبت در وجود ما نیست، از طرف رسول خدا به خاطر نسبت رسول خدا باید این عظمت را حفظ کنیم، باید این نسب را حفظ کنیم، باید سید بشیم که کنون را بشه، باید سید بشیم که مثل خامنه‌ای حفظه بشه، باید سید بشیم که مثل پرسکن امام خمینی رحمت الله علیه بشه، مثل سید بشیم که مثل حسن